الله الرحمن الرحيم ميم دو زبر من ميم دو زبر من ميم دو زبر من ميم دو زير من ميم دو زير من ميم دو زير من ميم دو پیش من ميم دو پیش من ميم دو پیش من با دو زبر بن با دو زبر بن با دو زبر بن با دو زیر بن با دو زیر بن با دو زیر بن با دو پیش بن با دو پیش بن با دو پیش بن واو دو زیر وین واو دو زیر وین واو دو زیر وین واو دو پیش ون واو دو پیش ون واو دو پیش ون فا دو زبر فن فا دو زبر فن فا دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو زیر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن فا دو پیش فن فا دو پیش فن فا دو زبر ثن فا دو زبر ثن